دیگه نیستی. یه وقتایی زندگی فقط با یه نبود عوض میشه. یه روز صبح بیدار میشی و میبینی همه چی سر جاشه، اما اون که باید باشه نیست. دیگه نیستی. نه توی خیابونایی که با هم راه میرفتیم، نه توی حرفای نصف نیمه‌ای که همیشه میزدیم، نه حتی توی خاطراتی که هر شب 1000 بار تو ذهنم مرور میکنم. میدونی دردش کجاست؟ اینه که همه چی هنوز مثل قبل ادامه داره. آسمون همون آسمونه، شهر همون شهره، حتی من همون منم، فقط تو نیستی. دیگه نیستی که بخندی و خستگی روزمو ببری، نیستی که حتی دعوام کنی و حالمو جا بیاری، نیستی که وقتی همه دنیا با هم غریب است یه نفر باشی که منو بفهمه. چقدر عجیبه. آدم وقتی کسی رو از دست میده تازه میفهمه چقدر چیزای کوچیک با حضورش معنا داشتن. حتی همون نگاه ساده، همون حواست به خودت باشه، حتی همون سکوتایی که با هم داشتیم دیگه نیست. و من موندم و 1000 تا سوال بی جواب، موندم و شبایی که طولانی تر شدن، موندم و یه دلی که دیگه نمیدونه بی تو چجوری باید تون بزنه. اما با همه اینا یه چیزی رو مطمئنم هیچ وقت نمیشه فراموشت کرد. نه امروز، نه فردا، نه هیچ وقت. دیگه نیستی، اما هنوز همه جا با منی. تو توی درد منی، توی بغض منی، توی هر نفسی که میکشم.